enter into my blood. Run with my toxic love. Look how you make me happy. You take a hold of me. You take a hold of me. I wish I could give you up. در دوره که به اصطلاح بهش میگیم مشروطی صحیح، یعنی دوره کتاب‌نویسی که در دوره تخیل‌نشاط مشروطه‌خواهان توانستن اقتداری نشون بدن یک هویتی و یک اجتماع امضای 1285 امضا کرد. فرمان ایجاد دارالشورا یا مجلس شورای ملی رو هم صادر کرد. مرحوم سید مجتهد در اون مقطع ریاست انجمن ولایتی رو در قزوین بر عهده داشتن. انجمن ولایتی این تشکل‌های مردم نهادی است که امروز ما ندارن. کارهاشون مبتنی و فعالیت‌های مردمی است. این کاری که تشکل مثل تشکل انجمن قدیم کارتی آلباکو انجام میده، کار دولتی نیست، یک تشکل دوره محمد علی‌شاه آزاد بسته شدن مجلس و سرکوب مشروطه‌خواهان سبب شد که ایشون در واقع خانه‌نشین بشن و بعد هم که مشروطه‌خواهان در خرداد اردیبهشت 1288 قزوین رو تصرف کردن و توانستن از قزوین به تهران برن و حکومت محمد علی‌شاه رو برمی‌اندازن. هم ایشون دیگه در واقع فعالیت‌های اجتماعی برنگشت. اما به هر جهت نام ایشون همواره در تاریخ قزوین و تاریخ مشروطه‌خواهی قزوینی‌ها نامی درخشانه. پسر ایشون قاصد جعفر علوی هستند که از وکلای بسیار مبرز و نامی قزوین هستند. روزگاری روزنامه‌نگار بودند، تمدن اسلام رو منتشر می‌کردند و کسی بود که هم در ادبیات عرب و هم در ادبیات فارسی بسیار تسلط داشت. شاعر بود و خط بسیار خوشی داشت و ایشون هم از جمله مبارزان مشروطه‌خواه در قزوین بودند که ایشون 7 دختر داشتند و 2 پسر. یکی از دختران خیلی قشنگه. آره ببینید سلام.
نه جایی سیریش تازه درست شده. نه باز سازی شده. اکسی شیرخوشیدی چه منی؟ نسیم نسیم. فیلم چی دیگه جدید که در با شخصیه. کافه درست کن خراب میشه. مثلا خانه زدیم برای چند ساله پیش در کافه درست قزوین خیلی از این خونه ها داره. نمیشه.
Check the